دوستای عزیزم سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. امروز اومدیم بازار تجریش، یکی از قدیمی ترین و زنده ترین بازارهای تهران، جایی که فرقی نمی‌کنه چند بار بهش سر بزنیم، هر بار یه حس و حال تازه داره. از همون لحظه‌ای که وارد بازار میشی انگار همه حواس آدم درگیر میشه. رنگ میوه ها و سبزیجات تازه، بوی ادویه، ترشیای محلی، لواشک، بلال زغالی و سوهان داغ. همه اینا باعث میشه حتی اگه قصد خریدم نداشته باشی دلت بخواد ساعتها بین مغازه ها قدم بزنی. بعد از بازار یه سریم به پاساژ غائم میزنیم، یکی از معروفترین مراکز خرید تجریش که سالهاست بخشی از حال و هوای این محله شده. اینجا از لباس و کیف و کفش گرفته تا سوغات و کلی جنس مختلف پیدا میشه. تقریبا همیشه پر رفت و آمده. چیزی که تجریش رو خاص میکنه فقط بازارش نیست، ترکیب بازار سنتی، پاساژهای شلوغ، کافه ها، خیابون های اطراف و آدمایی که هر کدوم از دل یه جای ایران یا حتی کشورهای دیگه اومدن یه فضای خاص ساخته. خب امروز قراره بدون عجله بین این همه رنگ و بو و شلوغی قدم بزنیم و حال و هوای واقعی یکی از خاطرانگیزترین بازارهای تهران رو با هم تجربه کنیم. بریم ببینیم بازار تجریش امروز چه خبره. جانم خانم بفرمایید. چند زده بودی؟ عجیب غریب من یه دفعه تصدیب کردم. چه توتی چه شاتوتی آقا چه شاتوتی آقا رفت بیرون دست جمع چه توتی چه شاتوتی آقا چه توتی چه شاتوتی آقا ای شرفی
شما فعلا بذارید. خیلی فرقیت نشون بده پستا بریم. نمک کافی میخوره مردی. لیوان صاف.
این در تو نهار
Sen de